شاگردای عزیز خوب هستین؟ صحتمند هستین؟ جور هستین عزیزای دل؟ بخیر هستین؟ خدا کنه که جور و صحتمند باشین در لباس عافیت با فامیلا. شاگردای عزیز، درس گذشته ما درباره خاصیت تبدیلی اعداد بود، اما حالا ما میخواییم درباره جمع اعداد سه جزء با کدام اساس کار میکنیم، چه رقم کار میکنیم. اول جمع کردن یعنی چی؟ یک جا کردن اشیای همجنس را جمع میگوییم. چی را؟ یک جا کردن اشیای همجنس را جمع میگوییم. پس ما باید جمع کردن دو خانه‌ای اعداد یا دو رقمی، دو جزء میتونستیم جمع کنیم، اما سه جزئیش یا بالاتر از اوش به کدام اساس جمع میکنیم این را کار میکنیم. کتابچه‌تان را بکشین، سوالات را که من میگم برتان اون رو نوشته کنین، باز یک جا حلش میکنیم. سوال اول برتان مثال ساده میدم. 2 جمع 3 جمع 4 یعنی چی مانا؟ یعنی جزء اول سوال، جزء اول جمع، جزء دوم جمع و جزء سوم جمع. پس این میگن که عملی یا جمع کردن اعداد سه جزء که ما شما دی دو طریقه پیش میریم. طریقه اول چی است؟ این تا را جمع میکنیم، حاصل از این تا را یعنی حاصلش چی میکنیم؟ کدازی جمع میکنیم. با کدام اساس؟ یعنی میگیم که 2 جمع 3 میگیم 5، 5 جمع چند؟ 4، 5 4 9. این چی شد؟ طریقه اول. طریقه دوم چی است؟ مکمل کل از اعداد را نشته میکنید 2 جمع 3 جمع 4 مکمل کل شد 2 3 5 5 4 9. خوب متوجه باشین شاگردای عزیز، در جوابات تغییر وارد نمیشه. هر طریقی که برای شما ساده تر باشه از اون طریقه شما کار بگیرید. میخواین کلش همزمان حل کنین، میتونین دو تایش حل کنین، حاصل از اون با عدد سومی یا جزء سومی حل کنین، مشکل نداره. سوال بعدی ما هست 2496 جمع 1147 جزء سوم سوال ما است 372. اما طریقی که ما براتون گفتم هر دو طریقیش فعلا من براتون کار میکنم. پس اول از طریقی اول کار میگیرم. این قسمت چی شود؟ جمع شود. پس میگم 7 جمع 6 آفرین سر 7 که 6 پردیم 7 8 9 10 11 12 یک عدد دیگه 13. پس میگم 13 را 3 چند حاصل؟ 1 حاصل. 1 جمع 9 آفرین 10 جمع 4 14 را 4ش 1 حاصل. آفرین 1 و 4 5 جمع 1 6 این نشان میکنم 6 2 1 3. آلی اینی عدده یه جزء سوم جزء از نام میسازم با علامه جمع. پس 372 3 جمع 2 5 آفرین 4 و 7 آفرین سر 7 یعنی 4 پردیم 7 8 9 10 11 11 را یکش 1
یک حاصل. 1 و 6 7 سر 7 که 3 اضافه شد 7 3 7 8 9 10. پس در صفرش 1 حاصل. 1 و 3 4 1 و 3 4. این چی بود؟ طریقه اول. طریقه دومش چی گفتم؟ تمام از اعداد بدون در نظر داشته. چی؟ تمام اعداد نوشته میکنیم. مثلا طریقه چی؟ طریقه دوم. طریقه دوم چی است؟ 2496 جمع 1147 372. طریقه دوم کلش همزمان حل کنیم. کلش چی کنیم؟ همزمان حل کنیم. به طور مثال 6 7 بالای 6 که 7 پرتیم اینه 7 6 7 8 9 10 11 12 13. پس بالای 13 2 را پرتیم 13 14 15. پس میگیم 15 5ش 1 حاصل 1 و 9 آفرین 10 10 و 4 14. بالای 14 7 را بگذاریم. بالای 14 چند؟ 7 این 7 14 15 16 17 18 19 20 21 21 یکش. اینم شاگرد عزیز 21 که من نشته کردم. پس یکش اینجا راستش یعنی اینجا نشته میشه چپشه حاصل میگیریم بالای عدد باقی مانده. پس میگیم 2 جمع 4 6 6 جمع 1 7 بالای 7 که 3 بگیریم 7 این 3 7 8 9 10. پس میگیم در از صفرش چند حاصل؟ 1 حاصل. 1 و 2 3 3 و 1 4. پس باید جوابای هر دو جزو ما یک چیز باشه. اگر جوابات تغییر کرد پس سوال ما غلط است. 4015 یام است 4015 یام است. پس به اساس از 4015 پس ما شما این یک سوال دیگه کار میکنیم. سوال بعدی 4762 جمع 396 جمع 74. خب اول گفتیم از طریقی اول کار میکنیم. پس میگیم چی؟ طریقه اول چی میکنیم؟ 4762 جمع 396. پس جمع کردیم 2 جمع 6 8 9 6 سر 6 که 9 را بگذاری چند؟ 9 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. پس میگیم 15 را این 15 نشته کنم بی رقم 15 بی رقم نشته میشه. سیسته؟ پس 5ش اینجا یکشم اینجا 7 1 8 میشه 8 3 8 9 10 11 11 را یکش 1 حاصل 1 4 5. حالا ما میخوایم جزء سوم در پایین از این نوشته کنیم. چی کنیم؟ پایین از این نوشته کنیم که چند؟ 74 است. پس 74 هم جمع از اینا میکنیم. 8 4 8 4 پرتیم 8 9 10 11 12. پس میگیم 12 را دوش 1 حاصل 1 5 6. بالای 6 که 7 بگذاریم. بالای 6 چند؟ 7 6 7 بگذاریم 6 7 8 9 10 11 12 13. پس 13 را میگیم 3 بازم 1 حاصل 1 1 2 اینی پنجم خودشون میکنیم. پس 5232. طریقه سوم بالای خودش کار میکنیم. چی؟ طریقه دوم
طریقه دوم از خودش. 6 و 2 8. بالای 8 که 4 پرتیم. 8 9 10 11 12. 12 دویش یک واسه. 1 6 7. بالای 7 9 را بگذاریم. بالای 7 9 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. 16 بالای 16 7. 16 17 18 19 20 21 22 23. پس 23 را چندش اینه گفتم شاگرد عزیز 23 را گفتم اگر من نوشته کنم 23 23 را 3 2 2 7 9 میشه. 9 بالای 9 که 3 را پرتیم. 9 10 11 12. پس 12 را دویش یک واسه. 1 و 4 اینجا میشه چند؟ 5. باز هم شاگردای عزیز خدا کنه که درس امروز یاد گرفته باشین، در خانه بمانین تا صحتمند باشین. شاگردای عزیز صفحه 24 را که ما شما نوشته کردیم، در این صفحه کار خانگی برای شما داده شده. این کار خانگی را شما انجام بدین. باز هم اگر مشکل داشتین با استاد مربوطیتان در مکتب به تماس شوین و مشکلاتتان حل کنین. خوش موفق باشین.